بسم الله الرحمن الرحیم. جاوا دیتا تایپ ما دین روز خواند. چی؟ جاوا دیتا تایپ مثلا دیتا تایپ از نوعیت معلومات بحث میکنه که یک واریبل وقتی که شما میخواین جور کنین باید از نوعیت معلومات معلوم باشه. وقتی که شما از نوعیت تعیین کردین باز بالای از یک اجرا یک عمل انجام میدین. در این حالت عملی که انجام میدین پس یک اجرا کننده می باشه. با او به نام چی یاد میشه؟ اپراتور یاد میشه. یعنی یک از لحاظ عادی باید ما یک مثال کوشش کنیم که ارائه کنیم. مثلا یک کس اجرا میکنه نه؟ یک کار. کسی کار اجرا میکنه به او اجرا کننده میگه نه؟ پس وقتی که در جاوا یک عملیه کسی چیز انجام میده به او اپراتور گفته میشه. و این اپراتورها بسیار مهم است بغیر از جاوا در هر پروگرامینگ لنگویج مهم است. که ما دین روز کمی وضاحت داشتیم بالای از این که این دو یعنی این عددی که 100 است و این عددی که 50 است نه؟ این هر دو یک نام داره به نام چی یاد میشه؟ اپرند یاد میشه. یعنی از لحاظ عادی شاید ما برشان بگیم که عدد 100 و عدد 50 اما از لحاظ پروگرامینگ به نام اپرند یاد میشه. و وقتی که یعنی دو عدد سرشان یک عمل اجرا شود به نام اپراتور یاد میشه. مثلا این علامه به نام اپراتور یاد میشه که کار چی میکنه؟ کار دو عدد جمع میکنه. یعنی دا دو عدد دا پرنت پدون بانده او دا عملیه ده اپراتور پدون یاده. وقتی دا دو عدد چی دا اپرنت دی عمل پیجراسی نو آقا عمل اپراتور ده چی شده؟ ده جمع کولو. دیگه کم سونزه؟ نستا. دیر ساده ده انشاءالله مخی زور. چه وقتی منگو وارو چه دیگه باید عمل اجرا کو اول باید منگ چه استفاده کو؟ یو دیتا تایپ باید منگ تعیین کو. چه تعیین کو؟ یو دیتا تایپ تعیین کو. پس لگنا دیتا تایپ نه یو واریبل باید موجودی. متحول واریبل باید موجودی چه آقا معلومات زن سره وساتی. او ورپسی دا علامه چی شو علامه ده؟ مساوی. اما با پروگرامینگ که ده مساوی کار نکنی. در پروگرامینگ به معنای سپردن نه سپارلو کار کوي. یعنی دته وسپاره چی شه وسپاره دا دو قیمت وسپاره چې یو 50 ده او بل 100. یعنی څو وخت چې دا دو جمع سي عملیه جمع انجام شوه 150 میشه. پس دا واریبل x چند ذخیره میشه؟ 150 ذخیره میشه. و هر کلمه و هر جمله که در جاوا تمام میشه به نام سمیکالن تمام میشه. وقتی که در زندگی ما که میگیم که جمله تمام شد ما یک نقطه میمونیم. پس در جاوا باید سمیکال میمونیم. همین کار ما در پروگرامینگ میکنیم. مثلا در نت بینس شما ایره باز میکنین و سافتورش اینستال میکنین. بعد از این شما میتونین ایره استفاده کنین. خب میایم یک نوعیت باید باشه x مساوی به چند؟ مثلا به 50 و امروز از یک عدد دیگه اگر جمع میکنی مساوی 100. جمع 100 وقتی که میخوایی اوتپوت براتون بده پس یک کماند است به نام system.out.println قوس شروع x یعنی متحول است نه. وقتی که همراه در 50 جمع 100 شود در x چی میآید؟ یک عدد میآید که عدد 150 می باشه. وقتی که رایت کلیک و رن میکنیم به جای تی چی نوشته کردیم؟ و این کدام قسم ایرور است؟ از شما نه کدام قسم ایرور غلط است نه؟ برای ما میگه که غلط است. سرخ نشان برای ما داده نه. ما به جای که تی تایپ کنیم آر تایپ کنیم. چرا برای ما این غلطی است؟ کدام نوع غلطی است؟ ما این میگیم غلط خواست. ما گفتیم که ایرورها به دو نوع است. صحیح؟ یک لاجیکال ایرور است یک سینتکس ایرور است. لاجیکال ایرور که مربوط به پروگرامر میشه و سینتکس ایرور که شناخت خلاف روش یک زبان باشه. این خلاف روش از زبان است که باید به جای تی چی نوشته شود؟ به جای آر تی نوشته شود. یعنی آر صحیح شد. وقتی که غلط باشه زیرشان یک خط کش میکنه باید که این بخش غلط است. اگر من اینجا غلط نوشته کنیم میرم اینجا خط کش میکنه که این ساحه غلط است. به این مفهوم که این سینتکس ایرور است. این استراکچر است. وقتی که یک استراکچر غلط بسازیم امین ادوین براتون ترجمه میکنه و میگه که اینجا غلط است و براتون کش میکنه که این غلط است. این رقم نمیشه. و ما گفتم که اگر شما کمی دقت داشته باشین بالا از ماوس بیارین براتون میگه cannot find symbol و این براتون پیدا نکرد.
چی نکرد؟ این پیدا نکرد. وقتی که شما این را پیدا نکرده باشید نه، این کامپایلر این را پیدا نکرد نه، وقتی که ده باشه برایتان میگه که چه رقم استفاده میکنه. این باید حفظ کنین پیش از پیش که اینجا باید یک n باشه. این فرق n و بغیر از ln ما براتون توضیح میکنیم از ساعتهای دیگر. وقتی که پرینت میکنیم چی برای ما پرینت میکنم؟ x. قیمت x چند است؟ 150. پس برای ما باید 150 پرینت کنم. ایرور میده. چرا ایرور میده؟ دوام وقتی ما کار میکنیم برای ما این رقم ایرور میده. به این معنی که اینجا خود کدام مشکل نیست نه؟ نیست. چرا باز ایرور میده؟ هیچ مشکل نیست. وقتی که قوس کم باشه زیاد باشه هم در پروگرامینگ مشکل پیدا میکنه. در آخر برای ما میگه اینجا ببین ایرور است. وقتی که بالا ازی کلیک میکنی این قوس ازی است و قوس ازی از بین رفت. پس یک قوس کم است. اینجا یک قوس دیگه بسته کنین. این قوس مربوط به این میشه. وقتی که بالا ازی کلیک کنین اینجا براتون ضرب میکنه که این از اینجا شروع تا این سرحد خلاص است. و این قسم حالی که رایت کلیک رن فایل میکنیم برای ما پرینت میکنه که 150. بسیار متوجه باشین وقتی که کامپایلر همراه شما کمک میکنه نه، همراه شما کمک میکنه به این مفهوم نه که شما خود پیر بیارین. شما ببینید که در کدام جای سر خط سرخ زیر یک چیز باشه به این مفهوم که اینجا مشکل داره و براتون میگه که مشکل عمیق قوس داره، اما هدفشان این نیست که قوس یا شاید کم باشه یا زیاد باشه. شما ببینید که چی است. قوس ها باید که شروع شده باشه و همین ترتیب باید کلوز شده هم باشه. اگر یک قوس زیاد شروع کم باشه باز برای ما ایرور پیدا میکنه. میایم این عملیه ها را انجام میدیم که وقتی میخوایم که 2 جمع 5 3 جمع 5 این کل عملیه ها ما میتونیم از اینجا انجام بدیم. مثلا این را پاک میکنیم مستقیم استفاده کرده میتونیم. مستقیم اینجا برای شما میگیم که مثلا 50 جمع 100. در این حالت برای ما چی پرینت میکنه؟ چی پرینت میکنه؟ ها؟ x پرینت میکنه. چی پرینت میکنه؟ ایت معلومه نه؟ ببینید مهم نیست که ما وریبل داشته باشیم. دا مهم نه دا وریبل. دا عملیه چی ده؟ دا اپریتر ده. دا اپریتر دا کار کوي چې دا دو عدد جمع کوي. صحیح ده؟ نو ته چار چې دا دو عدد سره جمع کی او تا ته درکې. نه شو تینځه. او کتل تا جمع عملیه اگر ما اینجا عملیه جمع نشته نکنم نه؟ این رقم نشته کنم که 50 باز برای ما چی پرینت میکنم؟ 50 پرینت میکنم. پس این یک فانکشن است که او سپورت کرده میتونه اعداد. صحیح؟ اینجا اگر ما را از کیبورد کنترل سپیس که بزنید برای شما میگه و یک باری را کنترل سپیس. اینجا پلیز ویت براتون میگه این فانکشن ها از باز ما میخوانیم ان شاء الله. خب این فانکشن است که یک فانکشن است خالی سپورت میکنه. چی؟ خالی است. فانکشن دیگه است که ابجکت سپورت کرده میتونه. دیگه استرینگ میتونه اینجا خالی باشه مشکل نداره. فانکشنی که اگر استرینگ باشه ابجکت باشه هیچ مشکل نداره. وقتی که شما کامپایل میکنید برای شما هیچ چیز نمیده. یک خط نو میده. میتونید این رقم بگیرید. اما اگر اینجا با شما میخواد میخوانید و این میسازید که این فانکشن چطور میتونه که یک نام باشه و چندین و این یک موضوع است به نام اورلودینگ. فانکشن اورلودینگ. پس اینجا میگیم برایشون که 50 500 جمع 100 این هر دویش چه میکنه؟ اول میایه این دو عملیه را انجام میده توسط یمی دو پرینت توسط یمی عملیه جمع میشه. بعد از این که او 600 شد باز برای ما پرینت میکنه که بینیم. این مفهوم نیست که برای اینجا که ما وریبل نداشته باشیم. پس او وریبل باشه نوعیتشون چی است؟ نوعیتشون اینتیجر است نه؟ پس در این حالت اگر از وریبل بیاید یا مستقیم نشته کنین فرق پیدا نمیکنه. او براتون پرینت میکنه. مهم نیست که شما مازرات در یگان وقت مستقیم میگیرین یک چیز و یگان وقت غیر مستقیم. وریبل غیر مستقیم یک قیمت در اونجا ذخیره است و اینجا ما اسمش رو استفاده میکنیم. و یگان چیزا میباشه که ما یک بار استفاده میکنیم برای دوم ضرورت نمیباشه. در این حالت چی ضرورت است که ما یک مموری در مموری ذخیره کنیم و اون جای به وریبل بدیم و اونجا استفاده برای دوم نباشه. مهم است که ما این رقم عملیه ها مستقیم استفاده کنیم و اون عملیه ها که برای ما بار ضرورت باشه و باید نگاه کنیم. صحیح؟ مثلا این پروگرام باز است نه؟
در این حالت این در کدام سا هست؟ در ریم هست. وقتی که ضرورت باشه دیگه پروگرام ها در هارد دیسک هست، چی ضرورت است که کلش در ریم بیاید؟ نه؟ در وقت ضرورت که ما اوپن میکنیم در بخش ریم و سایر ریم اشغال میکنه و این رقم در ما این رقم چیزا ضرورت باشه که در حالت مستقیم و یک بار استفاده ضرورت است، مستقیم استفاده میکنیم. بار بار استفاده ضرور نیست. فکرتون است؟ فکر مدت دیده؟ یعنی هر شانس میگه پر استفاده ته ضرورت لرو هغه مستقیم استفاده کوو. دا اوس یو مثال موږ په اینده کې ډیر کارونه دي سره کولای شو چې د مستقیم او غیر مستقیم خبره سره تاسو بلد اوسئ. اگر ما اینجا عملیه منفی اجرا کنیم پس عملیه اپریتر منفی است و از 500 منفی 100 و برای ما 400 نتیجه میده و شما میتونید این را استفاده کنید، کدام مشکل نیست. اپریتورهای دیگه است که براتون کمی توضیح کنیم که شما بفهمید. ما گفتیم دیگر روز که در اپریتورها یکیش مهم است که او کدام است؟ یونری و باینری. شما باید بفهمید که دو قسم اپریتور هاست، نه؟ یونری و باینری. یونری و اپریتور هاست که از اپریت طرف چپ و از طرف راست داشته باشه، یعنی او اپریتور. اگر یونری باشه پس یک قیمت و طرف راست یا طرف چپ باید باشه. صحیح؟ این عملیه ها که اپریتور ها که است که از بخش چی است؟ جمع. پس چی میکنه؟ دو عدد جمع میکنه. مثلا x جمع y. اگر منفی باشه این کار میکنه که یک عدد از دیگر عدد منفی میکنه. چی اشاری باشه چی غیر اشاری باشه. و این علامه که ضرب است که در حالت عادی ما این با x استفاده میکنیم نه در زندگی، اما در کامپیوتر باز ستاره میباشه. په کمپیوټر کې بیا د دستوري علامه د ضرب لپاره استفاده کیږي. په دې حالت کې x ضرب y یعنی 2 ضرب 3 او 5. مثلا دا علامه چې ده د تقسیم لپاره استفاده کیږي. کدام در کمپیوتر دو قسم سلش ما داریم، یک فارورد سلش است یک بیکورد سلش است. دو قسم است. خب یکیش این رقم نوشته میشه یکیش این رقم نوشته میشه که این علامه به خاطر چی استفاده میشه؟ تقسیم استفاده میشه. فکرتون باشه به این که باز علامه معکوس که استفاده کنین فاصله میکنه و علامه دیگهش اینجا کار نمیکنه. خلاص ما به خاطر این استفاده میکنیم که باید ما بفهمیم. نه باز ما میاییم این را قدم به قدم پیش میریم. صرف ما بفهمیم که اینجا این یک اپریتر است. این علامه ها هر جای مفهوم خاص را میکنه. اگر ما مثلا همین دو علامه کنیم باز کار کامنت میکنه. مثلا اگر ما دو علامه رقم نوشته کنیم باز بخش کامنت است که ما پیش خواندیم نه که سینگل لاین کامنت مولتی لاین کامنت و این دو علامه که یک جاش بعد از این کامنت تبدیل میشه، اما یکش که است این باز به چی است؟ تقسیم. این با میدل گفته میشه که باقی مانده. یگان وقت برای ما ضرورت میباشه اگر از این تقسیم به دست بیاید باز این کار انجام بده. یا این چی است؟ اینکریمنت است و این دیکریمنت است که هر دویش یونری است. چی است؟ یونری. ما باز انشاءالله صبحی کلش درست تشریح میکنیم که شما بیاین بخیر از توجه تا لازم انشاءالله. خب به این قسم مشتق کدام میتونیم که تقسیم این قسم علامه و به خاطر تقسیم باقی مانده ای و اینکریمنت و دیکریمنت ما این رقم استفاده کرده میتونیم. میان همین کل علامه ها یک بار استفاده میکنیم که مثلا چند باشه؟ این 100 باشه. مثلا از 100 اگر ما 10 منفی کنیم چی میشه؟ پس برای ما 90 جواب میده نه؟ صحیح؟ اگر ما این را ضرب کنیم باز چند میشه؟ 1000 میشه. صحیح؟ اگر ما این را تقسیم کنیم باز 10. صحیح؟ خب اگر ما بگیم که باقی مانده از این چند است؟ 0 است نه؟ به خاطر باقی مانده ما گفتیم که علامه فیصدی استفاده میشه که در حالت عادی ما به شکل فیصدی استفاده میکنیم نه، اما در پروگرامینگ این علامه و به خاطر باقی مانده استفاده میشه. مثلا 100 تقسیم 10 باقی ماندهش هم چند است؟ 0. پس اینجا برای ما 0 نشون میده. اگر من نشون کنم که نه 11 باشه در این حالت برای ما چی نشون میده؟ نه چند نشون میده؟ اشاره دار نشون میده. یا باقی ما گفتیم که 100 تقسیم 11 شد برای ما باقی مانده نشون میده. پس در این حالت در باقی مانده خب اشاره نمی باشه، یا عدد ثابت می باشه یا 0 می باشه. در این حالت که وقتی که ما ضرب کرده بریم نه چند باقی میمونه؟
دیگه سه تقسیم ولا دا غاب یا باقی پادگی یک باقی میمونه که 9 ضرب 11 99 و یک باقی میمونه. فکرتون شد؟ اینی باقی مونده برای ما نشون. اگر این رقم نمیفهمین فکر کنید مثلا ما ایره به 20 تبدیل کنید که 20 تقسیم 11 پس یک حاصلشان و 9 باقیشان. پس رایت کلیک رن فایل برای ما نمیشن. یکان وقت ضرورت می باشه که برای ما باقی مانده ضرورت است و برای این عملیه که مدیول است نه بسیار کارها انجام میشه. هم از لحاظ یادی شاید شما ساده فکر کنید. باز ما که پیش بریم میره یگان استفاده میکنیم. اگر بیایم نه یک وریبل باشه این خوب ما میتونیم از اینجا اینتی x مساوی مثلا چند 100 و اینتی b مساوی بعد 10 صحیح و میکسیم ما میتونیم که در یک وریبل دیگه باشه که اینتی ریزلت مساوی x تقسیم b سمیکان. در این حالت قیمت x چند است؟ 100 قیمت b 10 و 100 تقسیم b یعنی 100 تقسیم 10 به این مفهوم یعنی فکر کنیم که اینجا 100 است 100 تقسیم 10 در این حالت چند برای ما نشان میده؟ 10 وقتی که 10 میآید نه پس امو 10 به چی سپرده میشه؟ به ریزلت. پس ما این رقم شکل میتونیم که بجای از این وریبل باشه صحیح؟ پس x یعنی 100 b یعنی 10 100 تقسیم 10 و برای ما اینجا برشان میگیم که برای ما نشان بده در ریزلت هر چیز ذخیره شد نه پس ما میخوایم که جوابش برای ما بده. در این حالت از این قسم ما میتونیم اگر اینجا عملیات تقسیم منفی کنیم چند جواب میده در این حالت 90 بعد از این برای ما 90 اگر همین علامه به ضرب تبدیل کنیم 1000 اما که پس نه یا از طریق وریبل یا مستقیم یا اگر ما باقی مانده علامه استفاده کنیم رایت کلیک رن فایل 0. اگر ما بگیم که یک وریبل باشه x مساوی 10 صحیح و سمیکولن و ما بگیم که یک وریبل باشه که عدد خودشان و یک عدد همراهشان جمع شود یک عدد همراهشان جمع شود اینتی مثلا اینتی نشته نمیکنه ما میگیم که همین خودش باشه نه x مساوی قیمت x چند است 10 جمع 1 در این حالت پس این را پس میکنم نشته میگم که x برای ما چند پرن میکنم 11. اگر ما بخوایم که همین قیمت باشه از خود یک عددش کم شود پس در این حالت منفی 1 باز برای ما 9 این از لحاظ این رقم میتونیم استفاده کنیم اما این قسم ما میتونیم که از لحاظ اینکریمنت این استفاده کنیم مثلا این را کامنت میکنیم وقتی که 2 سلش استفاده کنیم این به کامنت تبدیل شد به چی تبدیل شد؟ به کامنت ما میخوایم رای از این یک عدد اضافه شود پس ما اینکریمنت اپریتر که یونری اپریتر است که x پلاس پلاس در این حالت چند میشه؟ 11 و رایت کلیک رن فایل برای ما 11 پرینت صحیح؟ اگر ما این رقم پرینت کنیم بجای از اینکه یک منفی کنیم منفی پس یک عدد منفی میکنه برای ما پرینت میکنه پس این هدفی است که این طریقه و این طریقه هر دویش یک شد و این زیباست و بالا کمی کود زیاد داره و پایین خودش اپریتر است که به نام اینکریمنت دیکریمنت اپریتر که در بخش یونری اپریترها شامل میشه. دیگه کدام مشکل نیست. خب یک سوال ما میکنیم صحیح؟ حالا این را کامنت میکنیم اینجا میایم برشان میگیم که برای ما اینکریز کن صحیح؟ x چند است؟ 10 صحیح؟ برای ما باید چند پرینت کنم؟ 11 اگر پرینت نکرد رایت کلیک رن فایل 10 پرینت فکرتون است؟ اگر ما بگیم یک کم تو منفی رایت کلیک رن فایل باز خاص منتشر x تعرضنا وبعد ركي ويريبال منتشر ده وریبل نه ده x وریبل نه x ويريبال من ده ورتویری ده کم کن باید کمی کی کنم مهم ده پس اینجا که شما فکرتان باشه یکیش پلاس پلاس x اول اینکریمنت کنم صحیح یا دیکریمنت کنم یا اول قیمت پرینت کنم بعد اینکریمنت کنم
و یا اول قیمت پرینت کنه بعد دیکریمنت کنه. اینجا که ما این رقم میشته میکنیم این کدام مشکل نیست. اول برای ما پرینت میکنه بعد از این یک منفی میکنه. اول برای ما پرینت میکنه بعد برای ما چی میکنه؟ از اینجا این را کامنت کنیم مولتی لاین کامنت. مولتی لاین کامنت شما یاد دارین که استریک سلاش این دو بخش مولتی لاین کامنت هم مولتی لاین کامنت با ستاره داره نه؟ بس این ایرور از من رفت. این در بخش کد کامپایل نمیشه. خب میایم اگر من امیره بعد از این امیره کپی میکنیم صحیح؟ کنترل سی و کنترل وی و باز برشون میگیم که صرف برای من اکس پرینت کن یا نه کم کن نه زیاد کن. در اکس که چند است برای من پرینت کن. فکرتان است؟ خب وقتی که از اینجا برای ما پرینت میکنه چند ده بعد از این کم میشه. بعد از این که کم شد در اکس چند باقی میمونه؟ نو. پس در حالت اولی برای ما پرینت میکنه بعد برای ما منفی میکنه. صحیح شد؟ اگر ما بخوایم که نه که برای ما زیاد کنه نه پلاس پلاس اول برای ما پرینت میکنه باز هم پرینت میکنه چند ده و بعد از این همراهشون چی یک جمع میکنه. پس یک جمع میشه اول پرینت ده میشه بعد از این 11 میشه. اگر بخوایم که به این روش نشه نه اول برای ما چی کنه اضافه کنه پس امی علامهشون اول بیاره. به این مفهوم که اول اینکریمنت انجام بده. اول چی انجام بده؟ اینکریمنت انجام بده بعد از این برای ما پرینت کنه. در این حالت اما اول هم 11 پرینت میشه در دوم هم 11 میشه. فکرتون است؟ این باریکی از اینکریمنت است که شما یاد داشته باشین که این رقم اگر بیاد اول چی میشه؟ اول چی میشه؟ اول اینکریمنت میکنه به این قسمت. اگر طرفی راست میشه که اول پرینت میکنه بعد اینکریمنت میکنه. اگر ما بخوایم که اول دیکریمنت شود منفی در این حالت اول دیکریمنت میکنه بعد از این پرینت میکنه. یعنی در این حالت اول دیکریمنت شد یعنی یک عدد کم شد و بعد از این برای ما پرینت کنه همون 9 است. فکرتون است؟ شاید شما فکر کنید که ما اینجا همین کار انجام دادیم نه که اول ما اگر همین کار ما اینجا این رقم نکنیم نه اینجا انجام بدیم که x پلاس پلاس در این حالت برای ما چند پرینت میکنه در اول؟ 11 چند پرینت میکنه؟ بالا نشته کردیم صحیح؟ اینجا برشان گفتیم که x برای ما پرینت کنه. در این حالت چی میکنه؟ 11 پرینت میکنه. لاس پرینت کنه. تو پرینت کنه. لاس پرینت کنه. یه لاس. ولی چرا 11؟ بخاطر که قیمتش هم مشخص کرد برای جمع میکنم بعد از قیمت ایکس برام در رقم یک جمع میکنه. خب آلی در اینجا در ایکس که برای ما پرینت میکنه ما یک قیمت پرینت میکنه نه؟ قیمت دویم از بین رفته نه؟ اما یک پرینت است و پرینت دیگه کی بود؟ پاک کردیم صحیح؟ حالا میگیم که اینجا ما همین یونری اپریتر استفاده کردیم. اینجا برای ما چی میکنه که وقتی ما ریزت برای ما میده چی پرینت میکنه؟ 11 10 چی؟ 11 دوی هدفی است که اینجا هم اول چی میکنه؟ اجرا میکنه اکس اجرا میکنه. بعد از اینکه اکس اجرا کرد اینجا کدوم روش دیگه نیست که برای شما ارائه شود برای شما ظاهر شود. حتی کدوم طریقه نیست که تاسو پرینت شي صحیح اکس اجرا است بعد از این راضی اکس را یو جمع کوي لدی خط مشترکات است لاندې خط راضی دلته چر ورسید اکس ته اکس کې څو دي اکس یو لاس بس نو ته به ورس دا خو په پرینټ کې دا باریکی معلومیږي چې ته کوم کار والا کوي. کچیر اغلاین اگزیکیوٹ سی بل لاین دراسي نو هغه وریبل کې خاتمان یو اضافه کیږي یا مثلا کله ته موږ کم کو په حالت کې یو کمیږي نو دا لاین چې اجرا سي پس له دې لاین تر راځي دې لاین کې اتومات هغه خپل کم ده. فکرتونه است صحیح شد. مثلا یو چا نه پیسې واخلي صحیح ده بیا ورته ځه مخالفه صحیح ده یا یو چا ته پیسې ورکړي بیا ورته ځه مخالفه صحیح ده. اوس دا اول حالت ده صحیح ده که ورته چې زه لاړ سه بیا سبا ته راسه بیا ترې نه واخلم نو دا په دې حالت چې دغه علامه د مثبت چې ښي طرف ته اوله اجرا کېږي د ایکس وریبل ایکس کې چې هر څه ورور پس دغه نه سره جمع کېږي
که چپ طرف ته حواله او سره جمع کیږي ځکه دو پلس یا دو ماینس انکریمنت یا ډیکریمنت علامې دي نو ولې جمع کې لچ سره لوري بل سره بعد لدنه اجرا کیږي یعنی هغه په اول نه قیمت او اضافه کی فکر ده مثلا اگر ما این رقم نوشته کنیم نه این وریبل نباشه صحیح اینجا نوشته کنیم مثلا یک جمع یک صحیح همراه یک جمع میشه برای ما دو پرینت میکنه کدام مشکل نیست و باینری اپریتور ها باید هر دو طرف اپرینت داشته باشه اگر ما بخوایم این رقم باشه همراه یک جمع شونه پس این رقم نوشته میکنیم چرا قبول نمیکنه یونری اپریتور است چرا قبول نمیکنه باینری اپریتور قبول میکنه یونری اپریتور قبول نمیکنه همراه یک جمع شود که دو برای ما پرینت کنه پیش از اینکه برای ما دو پرینت میکنه اینجا برای ما میگه که غلط است دینا رو باید من توضیح کنیم استاد من باید پاس که مثلا وریبل نکنه پولیس لگانا میکنه گورا منگا باینری تا منگا وریبل نتاکو صحیح ده؟ چه وقت دا یو اپریتر سی دا باینری رازی وقتی که یک اپریتر شا باینری است نه؟ پس در این حالت طرف راست طرف چپ دوش قانونش مطابق داره اگر وریبل باشه اگر نباشه کدام مشکل نداره اگر ما از بخش اینکریمنت استفاده میکنیم برای ما میگه که مشکل داره زیادت که از باینری زیاد میشه از باینری زیاد میشه نه او گپی باینری یونری نیست یکیش باینری است دو صحیح اینجا این به این مفهوم که امی ما وقتی که نمیشتم میکنیم که مثلا 30,000 صحیح جمع 50,000 و مشکل داره این صفر از دو کلمه بسیار زیاد است نه عدد اینجا نیست یونری باینری یونری به این معنی که این اپریتر که است این طرف این اپریتر که است نه این دو اپرینت باید داشته باشه که طرف راست و طرف چپ مفهومشان این است از لحاظ باینری نیست که ما 0 0 1 مثلا وقتی که ما بگیریم نه که یونری نه وقتی ما میگفتیم نه که یونری پس یک عدد دار میکنیم مثلا x پلاس پلاس همراه یک اضافه میشه نه وقتی که ما نوشته میکنیم که 4 جمع 1 کدام مشکل نداره چرا 4 هم یک اپرینت است و یک هم اپرینت است اگر ما بگیم که همراه یعنی 4 یک اضافه شده از طریق یونری اپریتر یعنی پلاس پلاس در این حالت داریم ایرور میده خب خوب دقت داشته باشیم که یونری اپریترها باید متحول داشته باشه متحول داشته باشه بغیر از متحول نمیشه مثلا ما اگر نوشته کنیم که اینتی هر قیمت باشه اینتی x مساوی پس x مساوی باشه صحیح پس x مساوی 0 و این نوشته میکنیم که x پس اینجا همراه 0 یک اضافه میشه یک میشه فکرتان است یعنی مهم است که شما بفهمید که یونری اپریتر ها صحیح او اپریتر ها بغیر استفاده میشه که همراه یک عدد جمع یک اون کدام مفهوم نداره همراه متحول استفاده میشه بغیر از متحول قابل استفاده نیست یعنی میشه که متحول تغییر کنه مثلا هر باشه مثلا از نهایتشون دام فرق داره مثلا چی شفیق الله و اینجا بیا نوشته که همون نامیتان که نوشته کردی کنترل سی با جای وریبل این وریبل است هیچ فرق نداره پس همراه از اینکه همراه 0 که یک جک شد بس 0 جمع یک خب چرا؟ شفیق الله یک قیمت برشان میتون که یک رایت کلیک رن فایل همراه یک جمع شون یک خب چرا نمیگیرن؟ نه باید بگیره همراه یک باید یک بگیره مهم نیست وریبل مهم نیست هر چیز باشه مهم نیست خب اول پرینت میکنه نه امو گپ است اول پرینت میکنه باید با ما اول چی کنیم همین رو تشریح میکنیم باز فکر نمیشه ببین تو هیچ فرق نداره یک نام دور دراز باشه مشکل نیست اما وریبل کدام قوانین داره او باید یاد داشته باشه مهم نه او نمیفهمه که نام توست او میگه که یک متحول است ما این گفتیم که وریبل متحول است صحیح
و او یک رفرنس داره در میموری. این چفیقلا که ما نشته کردیم. مثلا اگر به جای از این یک چیز دیگه نشته کردیم، مثلا چی؟ فهم. صحیح؟ این یک چی است؟ یک رفرنس است و دیگه در حافظه یک موقعیت است که معلومات در حافظه ذخیره میشه. این نامشان است که این ارتباط داره به همون حافظه. چی داره؟ ارتباط داره به محافظه. کدام مشکل دیگه نیست. هر نام باشه از وریبل هیچ مشکل نداره. میدین؟ شاید خسته کن باشه اما آسان میشه. خب این بود اپراتورهای ما از اینکریمنت و دیکریمنت. و یک عملیه دیگه که ما گفتیم نه که چی است؟ اسایمنت است. مثلا اگر ما بگیم که خب این یک وریبل به نام x، من x y به این خاطر که یک حرف است بسیار بزودی میشه x مساوی به c و مثلا int b مساوی به چند؟ به 50. نه چرا ایرور میگیره؟ وریبل نیست نه؟ پس این هم باید انتیشه و باز کستینگ میشه مشکل پیدا میکنه. خب این رشته میکنیم که b مساوی به a. این گپ درست است؟ مساوی نداره اطراف ما تحت کلیسی سر مساوی دوباره این چرا ایرور میگیرم؟ x b مساوی به x. b مساوی است به x همراه x. چرا؟ خب باید برای ما ایرور میداد. مهم است که یک کلمه مساوی اینجا به مفهوم مساوی نگیره. اینجا به مفهوم سپردن است. به مفهوم چی است؟ سپردن است. اگر ما بگیم که b مساوی به x پس c مساوی یعنی 50 مساوی به c نیست نه؟ در این حالتی نیست. وقتی که ما میگیم این رقم و b پریم میکنیم قیمت b چند میشه؟ 50 یک بار ما براتون این طرف سعی کنیم بسیار مهم است. وقتی که ما بی پریم میکنیم برای ما چی میاد؟ در یک حالت برای ما باید چی پریم کنه؟ x پریم کنه. در حالت دوم برای ما b. قیمت x چند است؟ c. قیمت x این طرف c. خب باید برای ما c پریم کنه نه؟ قیمت b 50. رایت کلیک ران فایل. پس برای ما پریم میکنه c 50. صحیح؟ و ما پایین نشته میکنیم بعد از این. صحیح؟ اینجا پایین نشته میکنیم که x مساوی b. پس باید ما قیمت x پریم میکنیم. چند؟ قیمت x از اینجا کاپی و اینجا کنترل وی. حالا خب برای ما در قدم اول قیمت x چند پریم میکنم؟ c. چند پریم میکنم؟ c. در قدم دوم b قیمتش پریم میشه چند؟ 50. باز برای شما که a مساوی به b. پس در حالی که x پریم میکنه چند پریم میکنه؟ نه c کجاست اینجا؟ ببین خب عدد c میگه خب نه x با x بسپار. چی بسپار؟ قیمت b. در b چند است؟ 50. پس 50 باید x 50 است نه؟ x 50 است. در حالت عادی اول c است نه؟ باز خود باز باشم گفتم که قیمت b بگی. برای ما قیمت b کنیم. این مفهوم این نیست. اگر من اشتباه کنم که مساوی است در این حالت دو مساوی باید استفاده شد. در این حالت برای ما میاد که غلط است. صحیح؟ اگر من اینجا اشتباه کنم که این هم c باشه مثلا این هم c شد در این حالت برای ما از این ایرور باید بیرون کنم که x مساوی به b. c خب یک باری را میاریم برایشان پرینت میکنیم براتون که چی رقم این میاد. اگر ما بگیم که x مساوی صحیح به b صحیح x مساوی b در این حالت برای ما چی پرینت میکنم؟ اینجا باید ما یک بار قیمتایشون تبدیل کنیم 10 و این 100 باشه و این 50. در این حالت برای ما چی پرینت میکنم؟ ها؟ باید برای ما پرینت کنه 100 پرینت کنه. چند پرینت؟ 60 پرینت کنه. شپیته باید پرینت کنه. چو باید پرینت کی؟ ولی پرینت کی؟ ذکر پرینت کی چه در مساوی علامه دمانه چه x تا وسپاره چه وسپاره؟
بی لکه دلته چې موږ ته ورته ویلي چې x ته وسپاره څه وسپاره 100 وسپاره نو چې رایټ کلیک کړم نو ماته به پرینټ کی 80 صحیح اگر ما بگم که مساوی است ما گفتم که x مساوی است به b این گپ درستی است یا غلط یعنی x 100 مساوی دی لچو سره لشپیتو سره درست است یا غلط غلط کنه این گپ غلط از منه پس اینجا که ما بر شما میگم که x مساوی است 2 مساوی کردیم پس این غلط است رن رایت کلیک رن فایل بر ما میگه که فالس غلط است نه اگر ما این را چند کنیم این را سر آلی که رایت کلیک رن فایل ترو آلی درست شد نه به این مفهوم که 2 مساوی در پروگرامینگ به مفهوم مساوی و 1 مساوی به مفهوم سپردن قیمت صحیح مثلا به یک نفر قیمت یک مسئولیت میسپاری پس در اینجا این رقم است که به متحول قیمت میسپاری باید 1 مساوی استفاده کنیم گرفتیم و اپریتورهای دیگه که اسایمنت اپریتور است که اسایمنت به 2 بخش تقسیم میشه که یکیش اسایمنت ساده است و یکیش کامپاوند اسایمنت است روز دیگه انشالله کامپاوند اسایمنت